اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یکی از مشکلاتی که در مبنی معاشیز طرفش زیاد توجه نمیده، والدینم توجه نمیده و علما وقتا فوقتا اگر مگن، لیکن برنامه مهمی که یعنی دنبال کنه این برنامه را و طرفش یک بیداری فکری ما بین مردم و جوانها ایجاد کنه، علما هم تا حدی نتونستن. بزرگا هم در من سوسایتی از چی دلمدار روت بگر چی در زاراتون بگر طرف از چیز توجه نداده و یکی از راههای بیراروی و یکی از مشکلات خانوادگی که در من معاشیزم پیدا میشه و خصوصا جوانها و دخترها بالخصوص اسپیشلی دخترها که بیراروی را که اختیار منن و یکی از علتهایش علاوه بر گفتم فاکتورز ممکنه زیاد باشه، مختلف باشه. یکی از نهایش که است امی کو ایژوکیشن است، کو انگلیش سنتر است. کو ایژوکیشن سنتر کی درو مومگی کو ایژوکیشن وقتی درو مومگی منیشی بیوتامز هم که است مایا منیشی کو انگلیش سنتر هم که دمنی زاراتون الا ماشاءالله است دمنی علم داروتم که است بسیار زیاد است. نقصانات یزی بسیار زیاد است. یکی از نقصانات همیه که ما بینی بچه و دختر که او باید جدایی انداختش از لحاظ او انداخته نمیشه و ما بین از یک نیور مایند و من از یک آزادی حیوانی که است ایجاد میشه، روابط نامشروع، روابط غلط که است ما بین از که است ایجاد میشه و اینا تعلقات که است برقرار مونه. از بعد از آن من یک بلوک انسان ها میگرنه که در منی سوسایتی آهسته آهسته دخترو که است دلیر میشه از لحاظ بی‌حیایی، نه از لحاظ کانفیدنس و غیره که انسان در منی فیلد علم کانفیدنس پیدا کنه، نه از لحاظ بی‌حیایی نه کانفیدنس منش پیدا میشه، یک خود اعتمادی منش پیدا میشه و از بعد مسئله انسان میگن که مختلف مسئله پروین مایا مسئله امزی هدایت الله خلجی کی سکندرش است مسئله زی پیدا میشه، مثل امزی سی دختر که روز چند روز پیش می که پلیس والا که شیر زدو کوب کدک و در ناجایز طریقه اونها رو در تانه برده خب بابیش هم در خلاف شی فایار کٹ کده بود. خب بابیش این روز مجبور شده که در خلاف شی فایار کٹ مونه. علت زیرا معلوم کده یا بابیش که دختری از ما که چند شو گم است، ای علت چی است؟ علت بیروزگاریه، علت آیا که ما در خانه محبت ندادم دختروی خوره، آیا علتیه که ما موبایل شر کنترل نتونستم که منیشی هر سایت که است توخ کنه و هر چیز را ویدیو رو توخ کنه، فون فیلمار که است توخ کنه، یا علت چیه که منی سوشل منی خودی میدیا یعنی نت کیبل که است مختلف فیلمار که است توخ کنه، یا نه اصل علت چیه که کو ایژوکیشن ده منی کو ایژوکیشن یک زمانی بوده ایش خبر نه که دوست چیزی کی بوده کدام بچه روابط برقرار کرده حالی سی شو که است گم است و بابیش مور اف آی آر کٹ منه و او بدبختی و بیناموسی را که منی سوشل میدیا وایرال میشه. خب این در جای خو انسان فکرمند مونه که است احسانی من. لذا یکی از معضل های اجتماعی، یکی از مشکلات اجتماعی در منی سوسایتی از چی در لمدار روड چی در مزارع تاون که است و کرانی و غیره اونجا هم امی کو ایژوکیشن سنتر است، کو ایژوکیشن است مسئله شی و کو انگلیش سنتر است و میتر دمنی بیوتامز که مو بعضی از خواهرها و بعضی از برادرها دیدی که گل مدلیست هم استند تا ما اونها رو اونجا مبارکباد میدی و واقعا شاباش و آفرین میگی که اونجا اینا طرف پڑھائی خو توجه دادن، طرف تعلیم خو توجه دادن، طرف ایژوکیشن خو توجه دادن و د بسیار د خوب انداز که تمام درو تعریف شونه گریجویت که سکدن. لیکن اندامزی بیوتامز که است مو بسیاری از انفارمیشن که دزمو رسیده و اطلاعاتی که بچه دزمو داده حالات چندان هم که صحیح نیست و بیراروی و فانکشن و فنفیر و غیره هم که دمنی بیوتامز که است. خب اگر امروز مو برای از این چندان ایده خواهر از خود خو با عزت و با ناموس از با ناموس و متر برادران از مو که گلد مدال بودن و اینا گلد مدلیست هستن و کارنامه انجام دادن، خب پس پشت بسیاری از بعضی از امی استودنت ها که است حالتهای شرکت از مو ریپورت هایش رسیده که ماحول انوایرمنت بیوتامز و اسکول کالج و غیره اینها چندان صحیح نیست. خب این امو معاشی خورما که است معاشی مسئله شرکت هایلایت که است کدوم برای ازی که از من ما خوی گبار گفتم ممکنه بعضی بریز اعتراض کنه، ممکنه بریز ما بعضی سیویل سوسایتی والا که است اونایی که سیکولر هستن، اونایی که دختر و بچه که است اختلاط شرکت
قبول دارن مگه چی گپ است دیگه یا والدین طرف اصلا توجه ندارن ممکنه بریز مگه هیر تو کوماده مولا صاحب که است مور درو چی مگه ما به عنوان دلیلی که باید جنسیت ها و جندر باید جدا شون از یکدیگه ما خود ما درو نمیگم از روایات ما گپ نزدم ما زی ایگو روایت رو بیان نکردم ایگو آیه قرآن ما بیان نکردم ما امدوم ازی که ریسرچ شده از US Department of Education که اینها دمونی معاشق و ریسرچ کردن و دیدن که بعضی از استودنت ها و دانش آموزان یا اونایی که کالج مورن اونا از ابتدا که است مورن اینها د بعضی مشکلات که است اینا دوچار است لذا اینها که است آمدن یک ریسرچ کردن که دختر و بچه را جدا که است کردن اینها وقتی که در 2008 که است تقریبا امی ریسرچ امریکا که است اینها ریسرچ کردن شروع کردن و در ریسرچ خو اینا که است تقریبا افت نتیجه را که است به دست آوردن افت ریزلت را که است اینها به دست آوردن که جدا هست دختر و بچه یک چیزیه که مابین استودنت و تیچر که او روابط جنسی کی برقرار میشد او بسیار ختم شده یعنی کم شده و یک ماحولی بسیار خوب برای یادگیری دخترو که علیحده از بچه بوده و امیتر برای بچه یک ماحولی بسیار خوب اینها که است او را درک کردن گفته واقعا چقدر میتونی صحیح معنا علم را ترانسفر کنی ایژوکیشن را ترانسفر کنی نالج را ترانسفر کنی به دختر که جدایی از بچه که است قرار داره و امیتر که است به بچه ای دو سه مابین خود استودنت ها که امی هراسمنت و سکس هراسمنت مگه شیره امی جنسی تشدد مگی او که است بسیار که است کم شده و آزار جنسی نیست مابین زینا ای که است سه دمنی دخترو یک سلف کانفیدنس که است بسیار زیاد پیدا شده امیتر منی بچه که است استودنت ها اعتماد به نفس و سلف کانفیدنس که است اونا دیدن ریسرچ کردن زیاد شده و امیتر ذهنی اختلالاتی که یعنی یک پیچیدگی که منی اذهان استودنت ها در مدتی که اینا در یک جای کو ایژوکیشن بودن او که است بسیار که است ختم که است شده حواس پرتی یعنی اششمی که حواس پرت نیند یعنی کانسنتریت داشتن در مری امزو علم خوب و در مری یادگیری بسیار خوب طریقه نه یاد که است میتونستن ای شش که است و آفتومشی تقریبا که نامگه که مو 120 یونیورسیتی را که جدا کردی بچه و دختر را از لحاظ جندر این دخترو بهتر انداز میتونست بچه بهتر انداز میتونست هم سبجکت خو که است انتخاب که است کنه خب ای دمونی US Department of Education که 2008 که است اینها تقریبا در 2221 که است اینها مطالعه و ریسرچ که است کردن یعنی موردی پژوهش که است در فارسی مگه که دنزی نتایج رسیده و نتایج بسیار خوبی دست آوردن و آهسته آهسته اینها عزیزان من که ما اینجی که نه یونیورسیتی را که جدا کردن از دخترو را که میامی است فلوریدا است تقریبا علی ما اینجی گفته نمیتونم نیویورک تقریبا حدود شاید 60 70 80 امیتر دختر و بچه اینا کالجار شرکت جدا کسته کردن خب اینها دمونی گوگل هم است شما میتونین ریسرچ کنین و ویکیپیدیا هم که است که در حساب ازی که میل که است یونیورسیتی without فیمیل شما میتونید در حساب همزی الفاظ ها رو میتونید ریسرچ کنین که چقدر کسته است لیکن مو امروز دمانی معاشرت خود خو میگن که نه اگر ما در اسکولی دخترانه بچه دختر خورای کنون و اونجا کوچ گشنه باشه ما استاتس ما کم مشه و امیتر اونایی که روشن خیال افراد است اونها خدا خبر کسته چی داد و فریاد چی کسته بلند چونه نه یار هیچی گبا است بیکورد است شما بیکورد گبا میزنین جهالت والا کسته گبا میزنین لذا مو میگن یورپی ممالک را میتر ما گیر ریسرچ دیگه هم هست یورپی ممالک میگن که اونا طرف یزیر یکی تک جنسیتی موږ فارسی یعنی جندر را کسته جدا مونه مرد و دختر را کسته بچه و دختر درو جدا مونه اینها تا اینها ریسرچ مونه نزانی من ریسرچ کده اینها دنزی نتیجه رسیده مو درو چیکاری مو درو میگن مو تقلید منی امزو یورپ کسته درو که نه ازو چیز درو بیزار شده رهیه امزو چیز اونا د غمش کسته مبتلا هسته که به این مو چیکار کنی لذا امیدوارم که
سیول سوسایتی که اونایی که سکولار افراد است طرفی ازی لاجیکل گواه که طرفش توجه میده برو ریسرچ کنن قبل از ما اگر به عنوان یک عالم یا به عنوان ازی که ممکنه در ذهن چی باید خدا خبری بریز کی کار نه ازی گواه است برو ریسرچ کنین واقعا چرا ما ریسرچ کست نکنیم اونها طرفش توجه میدن و همیتر علما طرفش توجه میدن و همیتر خودی سنترا رو ماشید گزارش میکنم که خب چی میشه که صبح تایم یا گو نمونه تایمینگ را برابر کنین که دکترها یک تایم باشه بچه ها یک تایم باشه حتی الامکان مو یکی راه را که استخدام دیگه افکترز را که دربارش باید مو گپ بزنیم سوشال میدیا است درامای پاکستانی است که لاوبالی و بیرارویر که زیاد اونها در جای خود که ان شاء الله دیگه وقت خدمت شما میگم پروردگار اعلی مور ببره به طرف صحیح سمت که هم طرف کمال بری هم دنیای مو که صحیح باشه. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.